بیا دیگه بخیر. بیا که امروز چی اگه است؟ از این آسمانه که چی رقم یک ابر سیاه بود، حالا پس کم کم هفته و نمایان شد. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. مانده نباشین، خستام نباشین. به گزارش خودتان خوش آمدین. گزارش از حفیظ امیری نیست. این گزارش مربوط به تک تک شما میشه که همیشه تلویزیون آریانا را میبینین، چینل یوتیوب تلویزیون آریانا را میبینین، در صفحات اجتماعی تلویزیون آریانا تعقیب میکنیم. ما به خاطر شما هستیم. اگر ما را دیدم میگیرین خانهتان آباد، اگر نادیدم میگیرین خانهتان آباد. هم یک بارم که گزارش ما را ببینین به ما میرسه. محبت یک طرفه نیست، محبت دو طرفه است و باید هم که دو طرفه باشه. به هر صورت یک رفیق ما به نام صفت جان، اول خب بسیار تشکری میکنم از این برادر ما که یک پیام دور و دراز نوشته کرده بودن و تعریف و توصیف هم کردن. گفتن با نهایت احترام به خودت گزارش‌هایت همیشه تعقیب میکنیم، با مادر جان، با تمام اعضای خانواده یا فامیل. اما در چندین گزارش تعقیب کردیم که خودت عظمی گپایی که میگی عمر کوتاه است، دنیا دو روزه است، از این قبل گپا که گفت میگی ما یک رقم دلتنگ میشیم، بخصوص کسایی که سن سالش هم بلند است یا بالا است، زیادتر دلشان مفته که یعنی از عمر چیزی نمانده، دیگه هم دلتنگ میشیم. از این قبیل گپا در گزارشت نباید دیگه بگیم. من بسیار تشکر میکنم از این برادر ما کوشش میکنم که کوششی کم 100% دیگه از این قبیل گپا نمیگم. وقتی شما دلتنگ شین ما از این قبیل گپا دیگه اصلا نمیگم و در پالیش هر نظر هم که شما دارین میشه که با ما شریک بسازید. به هر صورت من به ناحیه 11 شهر کابل هستم، به جایی که نامش قلعه نجاراست و این منطقه را به نام منطقه پیسدارا هم میگن. دو طرفه سرک هم که شما تصویرها را میبینین، اینجا خانه های شخصیت های سیاسی کشور ما در دوران قبلی در اینجا خانه هایشان بود و فعلا هم خانه هایشان از، اما یک تعدادشان نیستن در کشور بنابر بعض مشکلات. ما از قلعه نجارام بر شما گزارش های زیاد داشتیم، اما تا امروز ما پیدا نکردیم که همینجا رو چرا قلعه نجارا میگن. یک وقت همینجا نجارا بوده، جایش بوده، ما خطابال پیدا نکردیم. امروز این گپ هم در گزارش پیدا میکنیم و این که در کدام قسمت هستیم تا کدام قسمت دیگه قلعه نجارا بر شما گزارش می داشته باشیم. اونجا نوشته است مسجد جامع شاه مدینه. اون در اون قسمت در وسط سرک که شما لوحه‌ش هم در اونجا میبینین، معلوم میشه اون در اون قسمت نوشته است و اصل کوچه شاه مدینه اینمی قسمت است. اینم کوچه را به نام کوچه شاه مدینه میگن. این سرک به طرف هتل پروان رفته، این طرف نمیریم، از اینمی قسمت شروع کردم میریم به طرف چهارراهی لب جر. چهارراهی لب جر نه، او بدن چهارراهی قلعه نجارا. این که چه داریم کوتاه با هم. چرا قلعه نجارا مشهور است؟ چرا با قلعه نجارا؟ ریسفه چند رقم دارید؟ ریسفه 3 قسم. از کجا کردی سرمایه را؟ سرمایه خود صدقه خدا جان، خدا آمد نمیگه بنده کشتی از آسمان افتاد. چطور است؟ مقبول میگه؟ از ما کدختو کشال نباشی 300 حالا با پای آرز کدامش از کرزان؟ با پای آرز اون 500 است. اون 500 نداری؟ نه دارم. والا اگه دم شایی من تو ماز خورده باشم یکی و نخوردی نه؟
کجاست همون کاکا؟ هم سابقه دار همیجاست؟ بیای. سلام علیکم. خوب هستین؟ گفتن یک آدم کونه است همیجا. همون کدام است؟ حاجی صاحب همونجاست. عارف کاکا مسک. خوب هستی؟ سابقه داری منطقه است. سابقه دار دیگه اونمون کاکاست. حاجی صاحب من صارف خانم هستم اونجا. صحیح. السلام علیکم. صحت شما خوب است؟ بیانه که اینجا ما آمدیم با دیدن شما. کم پیش بیا والا ما را نمیگی که بیا اینجا یک چای بتیم. چای خب میده نانم میده گوشت قاق نه خود تازه میده. حالا گوشت قاق نکنی علی قاق. شهر کابل ده شهر کابل گوشت قاق کس چی میکنه؟ علی جا کلش گوشت تازه است. فهمیدی؟ این میال خبر نداری حتی در خصابیا گوشت قاق است. نه او از خوردن نیست علی کلش مرض است مرض. او را باید از کس نخوره. گپا نگویی که ملامت کل مردم سمت شمال و چندین ولایت میشه میگن گوشتا را نخوره که علی میکروب بسیار زیاد شده در وطن. میکروبا خرابی میکنه میکروبا. میگن اون گوشت قاق که بخوری بیل که بگیری 10 جریب زمین بیل میزنی هیچ معلوم نمیشه برات. بیل علی در کجاست زمین در کجاست علی کل مو اطراف هم میگن مردم در اپولو علی میگرده تو گپ بیل نیست. دینی کابل قدیم دنای اول در هر خانه که من در میرو هزار رفتم گزارش تهیه کردم در بغل ورسی شان در زیر چت کشال بود گوشت کشال بود. هنوز خود تابستان است. هنوز سر از این 20 اقرب مردم باز یکم کشتار میکنه. هنوز هوا گرم است. هوا گرم است گوشتار کرم میزنه. بدر این با ما که گپ شما را دوجا بزنم میگم بیادر برو تو نمیفهمی چیزی را این تو علی دوران گوشت قاق ولی نمیخی طرفدارش نیستی نکنیم نه علی قرن در 21 رسید گوشت قاق مردم چی میگن تازه را میخوره. تو حتما حال زورش نداری که بکنی گپ میزنی. نه زورش خود داره. خوش باشی. بسیار خوش شدم از دیدنتان. من مزاحم نمیشم. گفتن سابقه دار این قلعه نجارا خودت است. والا ما خود تقریبا در 58 اینجا آمدیم این قلعه نجارا. یک بنیاد ازی تقریبا 60 سال پیش نام زیر قلعه نجارا ما؟ نه 60 سال پیش از 60 سال پیش هم تاریخی گذشته از 60 سال پیش هم است. ولی ما در 58 اینجا آمدیم. از 58 این طرف که پرسان کردیم میگوییم همین ساحه چرا قلعه نجارا میگن؟ مشهور است. چرا به قلعه نجارا میگویی جا نجارا بود قلعه نجارا بود ایشون مردمای آشور بود قلعه آشور. یعنی این مردم دیگه از او پیش ما معلومات نداره. خبر نداره. یعنی که نجارا بوده نجارا هم صحیح کار میکرد ارسی دروازه یا جور میکرد. نمیکردن ما که نمیبوده رو دشت میماندیم. اما بودن که دروازه را جور کردن خانه را جور کردن. از دروازه نمانده. من دیگه هم جای مانده باشه امکان داره. نجاراش کدام تایش نمیشناسی؟ نه او کلش را پشت کار خود. پشت کار خود. نجارا دو وقت فرضاً 20 ساله بود 30 ساله بود از وقت 60 سال شد. 80 90 ساله آدم علی میماند این وقت. ولی عمر 60 است. اما بیخی فاینال 60. یعنی میالم ما 34 35 هستم یک وقت میگن تو بخیر که بریم یک جای از جایم خسته نمیم. پیغمبر ما شما در 63 سالگی وفات کرده. رحلت کرده به دنیا. ما شما دیگه می 60 70 یکم تا گبانه تا 75 و 80. مقصد بسیار خوش شد. آمادگی رو بگیره که عمر از 60 بالا. ما در گزارش امروز دوستا گفتن که دیگه نگو که عمر کوتاست. اینه کاکا میگه که عمر کوتاست عمر 60 است. میال تو کس را ما دیدیم که از اون دورانای روغن زرد تا 80 و 90 آمد. او از مردم بدتر از دیگه به جان جور احتیاج است. خداوند مرگ با عزت. یک تو میگه که اقامر خدا عمر بده که ما احتیاج محتاج بکست نشه. ما اینیم بسیار مهم است. باید از همین دوار آدم بکنه که احتیاج نشه. احتیاجی. خیلی دیگه 60 سال پیش اینجا قلعه نجارا که خانم نبود. نه نبود نه. ما که آمدیم دمی ساحه فرزنده کوچه اگر یک دا خانه جور بود دا تاش هم دور نمره سفید بود. کلش هم تو زمین سفید. خیر ببینی. رفتیم با امان خدا. چاش تگه می باشه؟ نداری گوشت قاق داری؟ نه گوشت قاق من نمیخورم. تازه میدی؟ نه تازه. خوش باشی و خیر باشی. با امان خدا. با امان خدا. خداحافظ. ساعت 9:30 تا 10 شب.
صد خوب جانک جور است بخیر هستی جان جور قربان است سرت خوب است تو بیشی که ما یک چند تا گپ دارم اینا دمی چوکی وطنی میشینم امی ریسفه چند رقم داره سفید سه قسم کدام یکی نیمه یکی پوره یکی متوسط اینا تو در نیمه می در متوسط می یا در پوره از ما در نیمه است ما که نیمه چه رقم است متوسط چه رقم است پوره چه رقم متوسط که است ما وارد سیره کم است تیمش که است فهمیدی کم شروع کرده آخرش بیخیلی سفید است دیگه برو خدای در متوسط پوره نرسانه الهی آمین دمی نیمه باشی برو من بطور یا باشم باز نه بگی نباشی دمی نیمه تر تازه باشی سلامت باشی یعنی زود پیر نشی خیلی ببینی سلامت بخیر باشی اینال پوره خوب کار میکنه نیمه خوب کار میکنه یا متوسط نه نیمه دیگه که نو شروع میکنه باز در متوسط کمه دیگه هم ضعیف در متوسط کم است باز در آخر دیگه زیاد میشه در کسب ما دیگه کسب نخوش از کجای کابل است ما از چیستن دارم از دارلمان از چاردی اینی بچه هم از چاردی است او از کجایش است از جای رئیس از دیدانا صحیح است یا دیگه جای رئیس است دیگه جای رئیس اینجا از دالمان پیش است شما کمک پیشتر است ما از این بالای قصر زیر تپه تاجبه که میگه نه جایی که باغ میوه داره باغ میوه و جنیز کم بود درخت زیاد داره زمین داره آه. این چیزها را من رفتم اون روز دیدم طرف قلعه فتو گفته خلیفتو خوب طرف پیش است ما تپه تاجبه که دی قصر دالمانه پشت سرش در پشت سرش هست بالا شهرک جور شده حالا اینجا که بری کوچه تنگی هست اینجا هلا میبینی پای سابقش نما نه دیگه سابقه نمان قربانت همین زیادتر مردم چاردی را که ما دیدیم از این سن و سال که از این میانه سالی هم که کم پیش میره کار میکنه زحمت میکنه الان دیگه مردم ها که هست در دولت که بیان کار او جور است مردم کابل دیگه اینو کار که بیان این پایمالش است دیگه چطور کنه یا باید برسه به کار خود چند فیصد همین مردم چاردی مانده چند فیصدش یا یک 20% اگه مانده باشه دیگه نیست دیگه نیست کلش رفته همون مسئله سلات است مسئله سلات چاشتی است قربان سرت هستی دمی قلعه نجارا این همینجا هست اینجا دیگه 3 سال میشه که اینجا آمده دیش همینجا سفید کردیم دمی 3 سال من که آمدم دیگه هیچ دیش بیش سفیدی نخورده بود سیاهی داشت دمی 3 سال این همینجا علمت شد همین 3 سال آخر دمی 3 سال آخر مشتی گپ نگردی که 3 سال آخر بسیار مردم های دیگر هم من سفید خوری سفید که دیگه آره بچه دیگه حتی بچه جوانا را نسای که سفیدی را میبینی میبینی مویایم تاکید اینجا سفید والا کل اگری سفید کرد حالا اگر سفید هم باشی در این ملک در جنجال هستی اگر جوان هم باشی اگه بچه هم باشی یعنی در طول تاریخ در این وطن ما این مشکلات بوده زیاد بوده اگر تنها سری 3 سال بپیچیم از این که در بدتر هم بوده بدتر چطور نبود از این بدتر 6 تا نمیتونستی 8 تا نمیتونستی خانه جنگی ها بود دیگه بود حالا خود اینجا میشیدی که از قصه نیست هرچی که اینا فقط همه که فهمیدیم که میری سفید چند رقم است 3 رقم است یادتان خو نمیره دیگه من مطمئن هستم خوش آرام باشی کارکت خوب است شکر از روز تیر بشه دیگه بخیر باشی خانه که رئیس از خود المام که رئیس دیگه فعلا این پروژه جدید هستیم سرک سیزنیم فرقی کو این طرف آمد دم کوست خوش نمیشه خوش نمیشه مثل دیگه جای مال نه زندگی ما کلش همین نام تا خبرم نام سید میرویز سید میرویز کاکا سید میرویز دمی چند قدمی چهارراه قلعه نجاراست ما شما کل ما یکی به دیگه ضرورت داریم کاکا سید میرویز خبرش بگیریم من انشالله خبرش میگیرم وعده است بسیار تشکر با عزت باشی با امان خدا با امان خدا خداحافظ خب کجا بریم مچم که برای شما از بلند منزلا تصویر داشته را شد یا نداشته خو مقصد گپی است که ما گفتم منطقه پیسدارا اینجا دیگه او قلعه نجارای سابق یا سرکش سرک سابق نیست چنان مقبول و زیبا شده
اون قسمت حمام دوی قلعه نجار است که من اونجا برای شما گزارش داشتیم. خطای سرای، گلدان، درختها، دکانا، آشپزخانه‌های سیار. این قسمت و این بلند منزل مقبول. گپای ما دیگه طرف نره از هر کسی که هست سیجا نیست هر جایی که هست جور باشه. هدف ما مقبولی امی منطقه است. او نوجه هم یک چند نفر است بیایم کنم اونجا من یک چند تا گپ دارم که از یا پرسان کنم. چطور هستی شاهزاده؟ جور هستی؟ قرار بقره صحت خوب است؟ خوب هستن صحت داری؟ اینجا چی بیره بارک است؟ اینجا دیگه بخیر ان شاء الله تعالی خواست خدا جان باشه یک میوه فروشی جور میکنیم. تازه؟ میوه تازه. والا بیشک از کجا کردی سرمایه را؟ سرمایه خود صدقه خدا جان خدا آمد. نمیگه بنده کشتی. از آسمان افتاد. نه تلاش بندگی در کار از شرط است. تلاش بندگی شرط است دیگه. این من تو شوخی کنم سرچپه بگویم که تو سر راسته شو. قربان تو نفس جان زنده و سلامت باشه. در پای امروز پیدا کردنش آسان نیست و با آسانی به دست هم صد بسیار زیاد داره شرایط امروزی دیگه به کلی که معلوم است. بسیار بازم خراب است شرایط هم بیاد بیکاری بیروزگاری دیگه با موجش رسیده. همه طرف شک ندارم. یک چیز را براتون بگویم اینمی سرک که از این طرف هتل پروان به چهارراه قلعه نجار وصل شده اینجا در سابقه هم میوه فروش ها می بود اگه یادت باشه جای سابق. بله یا چطور نیست خود محافظ جان تقریبا 20 سال میشه در این منطقه زندگی میکنیم با ما دیگه زمان چی میگن گفته مردم سرک پچک جام معلوم است چی نبود چی بود چی نبود. کراچی های هم می بود یعنی در هر فصل میوه میجه مردم منداخت میوه در سر کراچی. بله دقیقاً. حالا اینجا میوه فروشی داشتی یا نه دیگه چی؟ اینجا دیگه تصمیم نو گرفتیم که جور کنیم بخیر. تازه دیگه. شریک هستی یا تنها؟ اگه بگیم نه شریک هستم نه تنها یک شاگرد آدم هستم چی خواهد گفتی؟ دیگه کس جور میکنه. دیگه کسی خلیفه هم هستم. در دم بغلش هم که کار کنی صحیح. سوان می رقم هستم دیگه ما فکر که از میچه دیگه. این خود راست که یکی بعدگی ما نه یک آدم یک جو. بنده گفته کار یکی بعدگی بنده است دیگه. بیشک از خانه چی خبر؟ از خانه‌های مقبول مفشن که در اینجا خانه‌های بعض شخصیت‌های سیاسی ما بود نه؟ بله دیگه حافظیان قن بسیار زیاد از این صاحبایی که سابق خانه بسیار خانه زیاد در اینجا شده لبای سرک به خاطر که همین نمود و زیبایی منطقه را نشان بده و به حساب به خاطر از همین زیبایی منطقه. زیبایی منطقه. یکی چیز است که ارزان شده خانه خبر داری نداری؟ خانه ارزان شده قیمت سابق است که با اون پیسه کتا هم پیسه دارا میده. بله حالا بی رقم خودتان شاهد هستیم ما خودمان دیدن خانه خود ما شخصا 20 سال در خانه زندگی میکنم در خانه کرای خانه خیلی قیمت شده. کرایش هم خیلی قیمت. این آمده یا بالا رفت؟ حالا یکم بالا رفت لالا پیس چی زمین خو نخواد پیدا شه بسوی چند نمیفهمی؟ نه خانه تیار هم نمیفهمی؟ خانه تیار هم نمیفهمم. کرایی را چطور؟ کرایی هم خود ما به خاطر در خانه کرای زندگی میکنیم ما معلوم است کرایش قیمت است. چند دست هم یک دو تاقه است یا تاقه؟ دو تاقه سه تاقه را در این منطقه شاید در نرخ‌های 6000 7000 یا 5000 که کنی اولی هم که اولی مناسب مشترک باشه دیگه مشترک اولی مشترک. امروز ما آمدیم خدا کنه که پای و قدم ما نشه که سقوط کنی یک هفته بعد بگی این مصاحبه هم سر ما نرفت. نه خواست خدا زنده و سلامت باشین دیگه بخیر سلامت چای یا میوه رفتیم با مان خدا خیر ببینی اونجا کار میکنن بچه‌ها نه باش که تصویرش صحیح ببینین این حال تصویرش ببینین خدا کنه که میوه فروشی تا دیگه دفعه باز ان شاء الله در گزارش‌های صبح زندگی میایم خبرتان میگیرم بخیر باشی با مان خدا. کجا روان هستی بخیر؟ روشن است کامرا؟ بازار لیسه مریم. بازار لیسه مریم. حال چی بار کردی بابا؟ یعنی پکولا را کارخانه دارم جور کردیم. همونجا میبرم به دکاندارا توزیع میکنم. کارخانه پکول؟ به شکت به خدا. حالا اینا لگه اینجا بگویم یک دانه بکش که مرا چطور میگه اینجا میکشم برات. تو باش که یک دانه بپوشیم به خاطر که در نورستان یک پکول پوشیدیم رفیقا زیاد تعریف کردن گفت بسیار خوب میگه برات. چطور است؟ مقبول میگه؟ یا خوب نمیگه؟
حال چطور میگه؟ اینی بیادر کلاه پکول در سرش هست. بیا بیادر همیتون. کندوز میرفتم پاس دور خوردم موتر موتر دور کردی؟ دادم. حافظ جانتان. بخیر است. خیرت. جان جور است. جور هستی؟ کلاه خوب خیر است. خیرت. کلاه جور است. بخیر هستی؟ بخیر باش. خود خوب حالا هستی؟ به ما بگو پکول چطور میگه؟ بسیار خوب میگه برات. مگم تو یک جای ماندی یا اینجا قش کردی؟ نه هیچ هم نیستم. جور است ان شاء الله. نمفته. نه نه حالا من نه. خو اینجا ماندم این میشه که ما بارم که میکم که طرف شم این مفته. حالا تو نمفته. از من نمیفته بیادر. جور هستی؟ خدا کمت نکنه. بخیر باشی بیادرم. بزرگی خودتان نشان میده که موتر دور دادی طرف قندوز روانه. بله آقا جان. ما طرف قندوز آمدیم دم نه چوک یک دفعه ندیدم تا در یوتیوب دیدم مگم نتونستم در خود دیدم. چوک آمدیم و نموز یک بچه به نام چی بود نامش قطغن تخلص میکرد. درست. ما را یک جوس هم دادن چقدر قدر زد کردن عکس هم کردن. ان شاء الله این دفعه آمدیم ما در خدمت هستیم. اونجا کلگی میبینه کار خدمتی هست. بخیر باشه خندم. برو با عزت باشی. خدا کل صحیح است. بسیار خوبش. بخرم. با بخرم. نه برو قربان شم. والا برو با عزت باشی بخیر باشی. اینا به در کلگی میگه خوب میگه بچه خوب میگه. حال کارخانه ایش جور کردی؟ چیز میزی پیسه میسه میمونه نه؟ میمونه غریبی خرجمند نکرایه میشه خدا بیربان است. حال تا بالا سودا نکردی؟ ما سابق است چترالی بازار است چترال بیاوردیم از طرف پاکستان حال راه بند شده. ما از این تکه لامه بسیار خوبش است. رنگ پتش نمیره. این ما دمی کابل جور میکنیم. همینجا جور میکنیم. او بدر خودمون جور میکنیم. عید دیگه نرو هموسو. نمیره بره تقریبا 3 سال شده که نرفتیم. از همین تکه لامه جور که چی مشکل است؟ این بهترین تکام است. میگم تو نرم از با خدا چه خوبش است. اینه او بدر خودمون داریم یک ذره خدا تکان بدیم کل چیز میتونیم جور کردن. چرا؟ خوش آرام باشی. بخیر باشی. خدا کمت نکنه. چند دست پکول؟ سر کو یک دانه دیگه. دعا کردن خود سنت است نه. اینو باید دعا کنیم. این 150 روپیه میه خود 150 دسته دیگه پیسه به نمیگیره. نه خب باز رقمی نمی. او بچه بخریم هم پکولا. مقبول میگه. ساخت وطن است 1.5 ساعت چی این 300 بگو سر مردم. همین از می وطن خما بیخی کمی ما یک دفعه هم در سرم کردیم خود دیگه جای اگه پوشیدم نتونم ما می کارم میکنم که شما اینی ساعت اینی هم 1.5 ساعت. دسلاف هم همیز دیگه. برو من میگم ان شاء الله تا شام یکیش دیگه نبری کتا با اسکل. چطور یاده؟ هم دست ده کنه؟ سخت کاری کنه؟ مقبول است بسیار. اخلی کم دانه؟ نه والا خیر ببینی. اخلی ما پیسه ده. مشکل نسته؟ خیر ببینی. بخیر باشی. رفتیم با امان خدا سوار شد دیگه با اسکل که تمام تو دیگه که از کار نمونی ما خو یک تا خریدیم. اما تو برق وارد کار کرد برو خوش شدیم از دیدنت برو با امان خدا بخیر باشیم. مگم که تازی لباس دیگه معذرت ما را بپذیرین که به نزاکتی نشه. این باید که پیران تنبان این چیزها را آدم بپوشه خوبتر میگه نه؟ اما حالا به دلیل ازی که من زیاد مقبول میگه ما از امو خاطر این کلاه را پس از سر خود او طرف نکدم. میرم دیگه اینم تو مایده قصه کده مرا می عوام خوشم آمده می سرکا. جان؟ جدی؟ چرا خم گپ بزنیم خیلی بگو تو بگو که مامورا بگو. تو بچه این منطقه نیستی؟ از کدام منطقه؟ از همین سی اول خیرخانه. نه. از کدام منطقه؟ ما از طرف قلعه زمان خان مکریانا طرف هستیم. خوب از برنامه تا میبینم برنامه خیلی خوب خیلی دلچسب. کم نکنه بیا که کم پیش بیا که راه را بند نکنی مرا مردم لط نکنه باش که لالا سبا کرد ما گفت که کشال گپ میزنی خیلی چرا خم گپ بزنیم مزدار گپ بزنیم مزدار گپ بزن مزدار گپ بزن زنده باشی برای شدم از جای میری پیش میری برسانم ما که تو کشال گپ میزنی من ژورنالیست نیستم تاکسیون هستم. برو قربانت شم افتخار هستی هر کس ارزش کار خود قربان سرت با عزت باشی بخیر باشی. جدی میگی؟ نشر نکنیم؟ دلت اگه میگی نمیاد بگو کلگی میبینه اگه میگی نشر میکنیم اگه میگی نشر کنیم برو خدا حافظ. برو قربان شی. در چند قدمی چهارراهی قلعه نجار هستیم.
این میشه یک بازارک هم است. این طرف که کمک دور بخوریم باز تصویر جدا کنم. اینه میبینید نام خدا اینجا از خوراک فروشی که قصابی زیاد است. ما گفتم منطقه پیسه دار است. این سونا مرغ تو بیا نه بچه که ما اینجا کلگی قصاب است. صحت خوب است. خوب است. جان جور است. کلگی خوب است. شکر است. حال چیز نخوردی قصد؟ والا چی کنیم؟ نه تا بالا نخوردیم مال خوردیم. خوب است. یک کرایی هم تو دنبادار که دمی دل چاش بیتیم. جور میکنم برات. یک کرایی چه 3-4 کرایی بر جور میکنم. گوشت مرغ است. گوشت مرغ از طرف قصابی است. کل چیز از خود باشه. بیا که بیچاره ببینیم. حال دایجا به ما جالبی است که چرا قدر قصابی زیاد است دایجا. بازار اینی مارکت قلعه نجارا که میگن این مارکت قلعه نجارا است. خب بله این مارکت قلعه نجارا است. یک 20 سال میشه این مارکت جور شده مارکت. او طرف سایکو ما در اینما قدر وقت باور بکن من اینجا نمیفهمیدم که اینجا چی است. اینجا مارکت قلعه. اینجا مارکت قلعه نجارا است. تقریبا یک 20 سال 17 سال میشه که مارکت است. شما چه وقت است؟ ما میگه اگه از این روزی که به دنیا آمدیم میگه است دیگه 24 سال عمر ما شده. شکر والا خیلی پیسه خانه موتر کلش پیدا کردی. شکر خدا پیدا کردیم میگه خوب است. بخیر باشی. اون طرف هم کلش قصابی است. مگم کلش گوسفند کشال است یا گوساله اون طرف گوساله است. کل چیز است. ولی مردم زیاد گوشت خوره. میخوره مردم سیار گوشت میخوره. نمیشه این مردم سیار. پیسه نیست آدم. نه پیسه است خدا یا چی میکنن خدا چرا نیست خدا رو شکر کل چیز است. باز دیگه دکان هم هست در پالیش. کم. یعنی طرف فروشی است تو طرف می فروشی است این طرف فروشی است. راسته شما کلش مرغ است ها؟ دیگه راسته ما کلش مرغ. عالمی‌ها رو با جنگ انداختن آوردی یا با نه با فروختن است. با فروختن؟ مرغای وطنی است. خراس هم میخرن میکشن. نمیشه میکشن. با مو پای آروس است پای شاس کدام؟ شا یک تا شا یک موتر شا آروس هم یک طرف فروختیم برش رفت. باز از کدامش میگیرن؟ از این خراسان میگیرن. خراس سفید داری؟ خراس سفید نه با خدا خراس سفید این طرفدار ما نداره. قیمت از اون نسبت به یا فکر میکنم بلند است. بله او از یک 500 500 است خورتا یا از فارمیست یا 300 300. با پای آروس کدامش از کرزان؟ با پای آروس اون 500 است. 500 نداری؟ نه دارم. حتما یک تا بود بردن. خوش شدم از دیدارت. والا از اینجا ما زیاد گپ نمیزنم تصویر ببینید چه خوب یک بازارک است. نه اینجا اینا ما باور کن نام کورچه را نمیفهمیدم تا بالا ما نام مارکت میگن ها. مارکت قلعه این لیسه مریم میشه مارکت لیسه مریم. لیسه مریم. بله لیسه مریم. رفتیم بازار. سلامت چیزی باشه یک چیز جور کنم والا. با عزت باشید. باز یک روز صبحی خبرتون نمیگیریم که میشه یک کرایی بخوریم. ما در خدمت هستم. هر وقت که بیاید. خدا با عزت باشید. سلامت باشید. بیایید بریم. ما دیگه کوچه صرف تصویر براتون می داشته باشیم. باز دیگه میریم طرف چهارراهی. ما که هر طرف دور میخوریم بچه به خاطر زیبایی تصویرش دیگه مجبور نیست یا بیایم نیست بیایم کجا برم خیا مرا یک تومان کدام روز جنگ ما و تو میخیزه که این مردم ما بین خلاص نباشه که تا جنجال برای جور میکنم. خب خیر باشه شوخی میکنم. تو بیا این که اینجا یک آدم دیگه سورم ببینیم باز میریم طرف چهارراهی. کجاست این آدم؟ حافظ خوب شد که آمدی. السلام علیکم ایام شریف. خوب هستی بخیر؟ داخل جواب تو دهید ندیده بودی؟ جان جور است. بخیر هستی؟ صحتت خوب است؟ والله یگانه کسی که میشه تو صدای رساس صدای تو زنده است. هیچ روز نشده باشه در گزارش است و زندگیرم تو را داشتیم گپای داشتیم بیا توی طرف قصه کردیم اما همیشه که تو را دیدیم تو تر تازه بودی. بگو یک راز با ما که او در ما پشمرده شدیم ها؟ اینا خود سر داره دیگه. چی میکنی که تو قدر تر تازه میری؟ هیچ چیزی نمیکنیم. کدام گپ خاص نیست فقط عبادت خدا و خوردن است عمل نداریم. فضل خدا بس خلاص. کسی که عمل داره دیگه او را چی بگوی آدم؟ او دیگه فقط همین تو تیار سایت استاد کنی خوب یک چند تا ماچ از امروش بگیری باز بگویش که کارم نکن. خوب گپ است خوب گپ است حافظ جان. نام جان برام. خوب است یارون. آرون جان گل. چیزی که بیان است چی حاجت به بیان است؟ بله چی از الف تا یا بگو چی است؟ دمی کپی که مدار وصل است از نگاه لبنیات تماما پوره است مکمل است دیگه تماما چیز است دیگه. نام بگیریم یک تا یا نخوردیم دیگه از همون ماسه که برای ما داده چشم در تا میاده نه تیار کردیم برات یک گلاس انداختیم. من میگم ماجه لموره بده. لموره برات میدم. نه بیخی
که نخوریم هیچ امکان والله همین تماس در کل کابل نخوردیم. نخوردی نه حفیظ جان؟ نوش جان بیا حفیظ پیش جان. بیا بیا. چطور بود حفیظ جان؟ والله اگه دم شایی من تماس خورده باشم یکی و نخوردی نه؟ دم شایی هر وقت کی طرف گذرد شد اینم قسم ماسا در خدمت است. ما در خدمت است. روز هوای یخ است از این میشه کمی برونو مگرفت اما تو یخ یخ ما سرد است نه؟ خوب است. امروز یک هوا انار رو چقدر خوب با خدا وقتش است نه؟ ما ساکت از این مکس شود دیگه میره دیگه چی حال است ها؟ انشالله که کدام گپ نیست. تراوت تازگی تا دگام زیاد نیست. نه انشالله. خوش باشی. قربان چطور مزه بازار است؟ ماشاءالله خوب است. ناشکری نشه. هزار بار شکر. تا میگن چرگوردار است. نه خوب است. خوب است ماشاءالله. حال است کجا میارین حالم از همون مسکا مزه تصویرا را باز دجیران گپای من حتما دیدین. از کجا میارین این لبنیات کلش؟ این لبنیات که است مکمل از اینمی ولا چیز است ولا سوالیای خود کابل است. زیادتر از طرف شکردره برامون میاد. مردمایی که گاو مال دارن. کسایی که گاوداری دارن. تو شکایت خود نمیکنن. نه خیر نه. مثلا گاو مال یه تو شده مشکل پیدا کرده یا کم است لبنیات. نه فضل خدا بیخی سرحال است. غنی استیم فضل. خوش شدم از دیدار. قربانت ما همچنان نوش جان. تصویرکارا بگی برای بیننده‌های ما مقام امیره بخور. تصویرها را بگی تصویرها. نمیشه گیرم نخوره. نه دیگه او را نوش جان که دیگه چیزا مگه اشتیا داریم ما در خدمت است. اینال یه قش برازی نتو میام گلم میکنه برازو با دیگه مندازم. قربان است. بیا یک کمک پیشتر بیا بالاخره که رسیدیم به چهارراهی قلعه نجارا. اون چهارراهی است. ما از اونجا گزارش داشتیم ولی در ختم چند تصویر دیگه هم برای شما خواد داشتیم که او را همچنان ببینین از چهارراهی و اینجا هم مسجد جامع عمومی امام زمان است. از این مسجد خاطره ناخوش داریم. خیر باشه دیگه. اوش هم میمانیم یک طرف. تصویر از اینجا می داشته باشیم و بر امروز کفایت میکنه. فکر میکنم وقت ما تمام است و ما هم ناگزیر هستیم که در همین قسمت خداحافظی بکنیم. این بود گزارش ما از پیش مسجد شاه مدینه تا چهارراهی قلعه نجارا. همین قلعه نجارا حالا فهمیدین دیگه چرا قلعه نجارا میگن. آن کل گپ دیدین در گزارش. کمی و کاسیر و بزرگواریتان ببخشین. هدف از پکول پوشیدن من این بود که تولید وطن. اون برادر گفتم تشویق شوه. یگان چیز اگر نیازم نمی داشته باشین به خاطر تشویق کار و بار یک کسی شما هم بخرین. چی مشکل است؟ 100 روپیه کنیم 100 روپیه هیچ پیسه نیست. ولی از اینکه تولید وطن است و این که هم مرا مقبول گفت ما تا آخر گزارش در سر خود مانده باشیم. تا فردا و یک بخش دیگه از کابل خداوند یار و نگهدار همه ما و شما. در چهارراهی هم تغییر نام آمده که من سرش باید گپ بزنم. خداحافظ.